بریم برای معرفی 5 تا از بهترین فیلم های کمدی، عاشقانه و درام. سلام دوستان، من میثم هستم. به کانال آسمون موویز خوش اومدید. فیلم شماره 1 هیچ، محصول 2005 امریکا، امتیاز IMDb با بی انصافی 6.6، کارگردان اندی تنان، ستارگان ویل اسمیت، اوا مندز، کوین جیمز. But the experience taught me a lot. Press it out! What are you doing? I'm sorry, Alex. But I love you. I love you. What did I do wrong? Just tell me what I did wrong. Dude, you're doing it right now. توی ژانر عاشقانه و کمدی روی دست این فیلم من ندیدم. مردی به نام ویچ با بازی ویل اسمیت کار زیدیابی انجام میده. یعنی وقتی مردی عاشق دختری میشه ولی به خاطر نداشتن اعتماد به نفس یا هر چیز دیگه ای نمیتونه بره جلو، آقای دکتر زیدبازی میاد وسط، یعنی آقای هیچ، و کاری میکنه که دخترم عاشق پسره بشه. Shit! I gotta go back. No, I didn't tell you to quit. Relax. Okay, listen, we're fine. We're fine, okay? Let me go! Albert, no. Just relax, okay? Just let it marinate for a second. Trust me. این فیلم رو اصلا از دست ندید، به ضمانت من ببینید. زیدبازی هم توش یاد میگیرید. Magic, Albert. Show me the magic. What the hell was that? I'm showing you the magic. No, I said come 90 and then I come 10. You don't go the whole 100. My mouth was open, Albert. فیلم شماره 2 د پروپوزال، خواستگاری، محصول امریکا 2009، امتیاز IMDb 6.7، کارگردان آن فلچر، ستارگان ساندرا بلوک، رایان رینولدز. داستان فیلم در مورد خانم مارگارت، یک سردبیر سختگیر که دهن کارمنداشو سرویس کرده، مخصوصاً دستیارش. مارگارت برای موندن توی امریکا با دستیارش که ازش متنفره مجبور به ازدواج سوری میشه. مثل سیر و سرکه داریم میجوشه. از عصبانیت چشماش پاره خون شده. این کارو نکن بابا، این کارو نکن. تو یه درازه بیریختی. خانم مدیر، تو نمیتونی منو اخراج کنی. فکر میکنی من نمیفهمم اینجا چی کار میکنی؟ تو منو مثل کیسه شن انداختی جلوی تا خودتو پیش هیئت مدیره اجرا کنی، چون که منو رقیب خودت میبینی. میدونی تو یه منگلی. به مرور به رابطه واقعی و پر از لحظات خنده‌دار و رمانتیک به وجود میاد. Yes, that's good boy. Come on. Come on. صحنه‌های بی‌نظیر تو آلاسکا روح تو جلا میده. همش موقع خواب باید چشم بزنن. چرا؟ چون آلاسکا 24 ساعت روزه، اصلا شب ندارن. البته یک فصل اینجوریه، یک فصل دیگهش برعکس، کلا شبه. فکر کنم زمستوناش کلا شبه، تابستوناش کلا روزه. فیلم شماره 3 پیر فود پا برهنه، محصول امریکا 2014، IMDb 6.6، البته با بی‌انصافی 6.6، کارگردان اندرو فلمینگ، ستارگان اسکات اسپیتمن، جاناتان کیمبل، ایوان راچل وود. Do you mind locking the door on your way out? You aren't gonna buy me breakfast, are you? تصور کن دختری تو جامعه امروزی از وقتی به دنیا اومده دنیای بیرون رو اصلا ندیده و همش توی خونه بوده. تصورش واقعا دارکه که بخوای کلا اینجوری توی خونه حبس باشی. You can grab hold of me anytime. I've never grabbed anyone before. I've never even danced with anyone. What about school dances growing up? You didn't go to school? You kidding? I don't think I'm kidding. That's why no one can understand me. تصورش خیلی دار که بخوای توی خونه به مدت چندین سال بدور از همه چیز باشی
و افکار آدم کلاً یه جور دیگه ای میشه، رفتار آدم هم یه جور دیگه ای میشه، چون با هیچ چیزی ارتباط نداری. اسم این دختر دیزیه که بعد از مرگ مادرش این دختر رو به تیمارستان انتقال میدن. شاید خودش مادرش رو کشته باشه، به خاطر همین میارنش که ازش کلی سوال و جواب بپرسن. Do you know where you are? It's okay. This is a psychiatric hospital. The police report says that your mother passed away. توی تیمارستان یک پسری کار میکنه که همش دنبال خوشگذرونیه و انقدر پولاشو لای پای گاو گذاشته که کلی بدهی بالا آورده. به صورت تصادفی دختره و پسر با همدیگه فرار میکنن و توی راه اتفاقاتی میفته که اینا هی به همدیگه نزدیکتر میشن و دختره با دنیای بیرون هم بیشتر آشنا میشه. اتفاقات غیرمنتظره زیادی اتفاق میفته و عاشقانه ها شکل میگیره. وقتی این فیلم رو میدیدم به خودم میگفتم که چقدر خوب بود که آدم به دور از اجتماع بره تنها زندگی کنه، ولی بعضی موقع فکر میکردم که چقدر بد میشد که آدم توی خونه باشه و با هیچ کسی ارتباطی نداشته باشه. این فیلم دقیقا کارش همینه، از اول تا آخر فیلم همش به این فکر میکنه. این فیلم ترکیبی از کمدی، عشق، تغییر و امیده. به امتیاز IMDbش توجه نکنید. کلا به امتیاز IMDb هیچ فیلمی توجه نکنید. بهترین فیلم‌ها رو دارم بهتون معرفی می‌کنم. مطمئنم که لذت می‌برید. فیلم شماره 4 Second Act، نقش دوم، محصول امریکا 2018، IMDb 58، کارگردان پیتر سگال، ستارگان فیلم جنیفر لوپز. Champ, let's go. Who's the champ? I'm the champ. You're the champ. Yeah, come on. It's not easy getting a job for a woman your age. Watch me. I'm gonna be your hero, trying to save the day. Okay. این فیلم با یه خط داستانی فوق‌العاده داستان زندگی یک میلف 40 ساله رو نشون میده که توی یک مرکز خرید کار میکنه و با هوش و خلاقیتش اون فروشگاه رو خیلی رونق داده. Doubtfire. Wow, this is my office. ولی به خاطر نداشتن مدرک دانشگاهی نمیتونه ترفیع بگیره، به خاطر همین استعفا میده و میره دنبال یک فرصت بهتر، چون به شدت دنبال رشد پیشرفته این زن. You're gonna come clean, right? I can do. خط داستان فیلم همینجوری میره جلو و خوب با فیلم ارتباط برقرار میکنی، اما یه اتفاق میفته و حالت خراب میشه. Interests me. Wharton Business School. I'm sorry, what? And of course, you have got to see her Facebook page. My Facebook page? Obama? I gave you. بقیه داستان رو نمیتونم بگم چون اسپویل میشه، ولی اینو میتونم بگم که دم کارگردان گرم، با مخت و احساسات طوری بازی میکنه که خودت هم شوکه میشی. You were always good enough. You're the only one that ever doubted it. We're looking at a new Chinese distributor. The only employee. این فیلم واقعا خیلی احساسیه. دراما دراما دراما. فیلم شماره 5 How to lose a guy in 10 days، چگونه یک مرد را در 10 روز از دست بدهید. محصول امریکا و آلمان سال 2003، IMDb 6 و 4، کارگردان دونالد پتری، ستارگان کیت هادسون، متیو مک‌کانهی. قراره تو این فیلم 2 نفر واسه هم دیگه فیلم بازی کنن. No, you could have a... Excuse me. Can you hold still right there? Hold still. Oh, yeah. It's not. یه خانم روزنامه نگار به نام اندی برای یه مجله محبوب کار میکنه و تصمیم گرفته برای مقاله جدیدش یک مردی رو تور کنه و کاری کنه که توی 10 روز اون مرد رو ترک کنه تا به مخاطباش نشون بده که چه چیزهایی میتونه یک مرد رو فراری بده. How to lose a guy in 10 days. Yes. Go. Bart, what's new in the shoe? Wait, Lana, I'm sorry. Why 10 days? 5 days is too short and we go to press in 11. از یه طرف دیگه بن یک مرد خوشتیپ که توی کار تبلیغاته با رئیس شرط میبنده که اگر توی 10 روز بتونه خانومی رو عاشق خودش کنه
کار تبلیغات جواهرات گرون قیمت رو بدن بهش. 10 days. Any woman, anywhere, anytime? Any single, available straight woman, yes. Yes. I'm not trying to trick you, Ben. In fact, we'll choose a woman right here, right now, in this bar. از قضا توی بار این مرد و این خانم به همدیگه برخورد میکنن و میافتن توی تور یکدیگه و شروع میکنن به فیلم بازی کردن، ولی هیچ کدومشون خبر ندارن توی این فیلماشون زیرپوستی داره یک روابط عاشقانه شکل میگیره. I love everything about this house. The noise, the smells. Oh, well, the smells, that's Uncle Arnold, I mean. خب عشقا این ویدیو تموم شد. ویدیوهای دیگر همچنان باقی است. اگر دوست داشتید لایک، سابسکرایب، کامنت بذارید. اگر حال نکردید نذارید. به هر حال دوستتون دارم و بهترین فیلمایی که توی زندگی دیدم رو بهتون معرفی میکنم تا بین این همه فیلم هایی که هی هر روز میاد بیرون فیلم ها رو راحت تر انتخاب کنید و لحظات خوشی رو در کنار خانواده‌تون یا زیدتون سپری کنید.